از سال 2007 اینجانب با تشبسی مجمع عمومی سازمان ملل متحد سنه 15 اکتبر روز بین المللی زنان دهات تجلیل می شود. هدف از جشن گرفتن این روز نقش مهمی زنان دهات از جمله زنان محلی و سهم نظرسی آنها در رشد کشاورزی و دهات می باشد. صرف نظر از اهمیت نقش آنها زنان دهات اکثر وقت در سایه می مانند و مبارزه خود آنها بر ضد خشونت و دشواری بی تاثیر می ماند. در دهه غزانترک واقع در ناحیه دیوشتیچ ساکنان از کارنمایی بزرگ زنانی که توانستند بر ضد زورآوری ایستاده شان و شرف و امنیت خود را حفظ کرده توانند یادآوری می شود که داستان آنها یک جزء مهم میراث ملی باقی ماند. چورابینی که هر سال روز 7 مارس در دهه غزانترک ناحیه دیوشتیچ تجلیل می شود تپچه نام داشته مضمون عمیق و تاثیربخش تاریخی دارد. طبق روایت ها این روز فاجعه بار بوده، رمز جسارت و همبستگی زنان دهه می باشد. در زمان قدیم دهه غزانترک از دست استیلاگران تحت زورآوری و ظلم و ستم قرار می گرفت و مخصوصا زنان و دختران دهه در این تهدید آسیب پذیر بودند. در روایت ها آمده است که 40 نفر دختران دهه تصمیم گرفتند که از این خشونت دست کشند و ناموس و امنیت خود را حفظ کنند. در بلنده با نام تپچه جمع شده خود را به ورطه پرتافتند. این عمل فداکاری و قطعیت رمز قوت و همبستگی زنان گردید که توانستند برای مقابله با خشونت متحد شوند. شلوغ گردان ترک به همین خیلی انعنه های اگر من 80 گذشته باشم زیاده از 90 سال همین انعنه دوام کرده استوده است. یک روز پیش خانی که نوبه میگردد دخترکو دویم روز هشتم با انمی خیل جاهای وسیع با آمده که نو قطار تعظیم کنان ایدرا خورسندانه با رقص و با سرودهای بهاری پیشواز میگرند. این انانه ها قدیم آمده که حالا هم از بین رفتگیش نه. در همین جماعت غزانترک دو ایما هر سال همین خیل اید میشود. من یکی از همین سال 80 ساله باشم، همین دوام 80 سالم با همچون اشتراکشی همین انعنه ها می باشم، تشکیل کنندی همین انعنه ها می باشم. کلین آیم کاسی چینی یار یار کاسی چینی. در دهه میت 40 دختران هست، در ناحیه دیوشتیچ یک دهه قدیمه های میت که همونجا 40 دختران هست. هم یک خیلی روایات ها هست، اکنون ما همچی خواهی تصدیق را نمیتوان، لیکن روایات هست. آدم در همون وقت هم قهرمانی بانوان دختران تاجیک را نشان میدادیم. روایت باشدم که شمدی روایت باشدم قهرمانی و تندوسی نشان میده. ایدی تپچه افاده کننده آمادگی به نوروز، ایدی بهار و نوسازی می باشد. آن اینچنین به تحکیم رابطه های آیلوی مساعدت می کند که در آن کلین ها با زنان دیگر و خورده تجربه مبادله می کنند. قابل ذکر است که حتی در زمان شوروی که جشن های ملی ممنوع بود، زنان دهه غزانترک جشن تپچه را قید می کردند. این روز برمز قوت، عزم و اراده قوی و همبستگی تبدیل یافته، تاریخ و انعنه های آن از نسل به نسل می گذارند. اگر در گذشته دور در دوران استیلاها زورآوری و پایمالکنی حقوق زنها رخ داده باشد، امروز چنین پدیده را در اویله های مشاهده کردن ممکن است که حقوق زنان از جانب شوهر، خوشدامن یا دیگر اعضایان اویله زیر فشار قرار می گیرند.